بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه پلیلیست زبان سی، امروز در این ویدیو پروگرام ابتدایی هلو ورلد را کار میکنیم در کمپایلر و قبل از آن تشریح میکنیم که باید چی انجام دهیم و همه تشریحاتش را میخوانیم. از همه قبل میریم به کمپایلر و قبل از این که ما بفهمیم ما چی کردیم باید یک پروگرام هلو ورلد را کدنویسی کنیم. آمدیم به کمپایلر خود و در قسمت چپتر اول به اسم هلو ورلد و یا v3 underscore hello world با اکستنشن C می سازیم. خب شروع می کنیم با هش include در انگل بریکت نوشته می کنیم stdio.h و انگل بریکت کلوز، بعدن end main و بعد از شروع کردن قوس print f قوس شروع کوتید کامه و نوشته می کنیم hello world و در اخیرم یک اختتامیه. با کنترل S سیو میکنیم. بعد از این که کد خود را نوشتیم کد خود را رن میکنیم و قبل از رن کردن ما میتوانیم دیبگ کنیم و همچنان غیر از دیبگ هم رن کنیم. اگر دیبگینگ کنیم پس خط به خط پروگرام ما را چک میکند. اگر چیزی مشکل در آن نبود، همش درست بود، ارر فری بود، بعداً بر ما در ترمینال جواب را میدهد. حالا میریم به پی پی تی. خب در خط اول ما چی کردیم؟ هش include کردیم چی را؟ یک standard input output header فایل را با اسم stdio.h. در خط سوم ما چی کردیم؟ یک فانکشن به اسم مین، از جایی که پروگرام ما کمپایلیشن را شروع میکنه مین می باشد. پس از مین استفاده کردیم تا پروگرام ما شروع به اکزیکیوشن کنه و همچنان در خط پنجم ما از فانکشن printf استفاده کردیم چون ما میخواستیم بر ما چیزی را که ما در printf نوشته کردیم برای ما نشان بدهد، به اسکرین ما آوتپوت بدهد. پس برای همان ما printf استفاده کردیم. در زبان سی بسیاری از موضوعات می باشه مانند دیتا تایپ، وریبلز، کنترل استراکچر که آن همه را ما در ویدیوهای آینده می خوانیم با تفصیل. فاندامنتال کانسپتش همی می باشد. پس قبل از اینکه ما پیش بریم باید اهداف را بخوانیم، بعداً به موضوعات بزرگ دسترسی پیدا کنیم. debugging made easier. اگر در حالت ما در پروگرام خود ارر گرفتیم و یا ارر دریافت کردیم، دیبگینگ همراه ما کمک میکند در وقت کمپایلیشن و همچنان step by step execution ما میتوانیم توسط دیبگینگ خط به خط اکزیکیوشن را ببینیم و اگر در هر یک خط چیزی مشکل داشت بعداً بر ما میگه، در مشکل ما را واضح میسازد. پس بیاین در کمپایلر تجربه کنیم. اینجا مثلا خب ما یک کامه کد را قصداً دور کردم. ما میبینیم که اینجا بر ما چی داده؟ اندرلاین داده. در دست راست اگر اینجا مشاهده کنیم همچنان یک قسمت از آن سرخ می باشد و در پایین هم بر ما ارر گفته، دو تا ارر داریم. خب غیر از این که ما ارر دارم ولی باز هم ما کمپایل میکنم.
خب میبینیم خب اینجا میبینیم که بر ما بسیار وارنینگ ها داده میشد که missing terminating. چی ترمینیت؟ میگم یک چیز اختتامیه missing است. چی؟ اینی کرکتر. اینی کرکتر میگه اینجا هست ولی اختتامیش نیست، missing است. پس باید ما آن را اضافه کنیم. وقتی اضافه کردیم و دوباره بعد از کنترل اس که سیو میکنه فایل ما را رن کنیم، بر ما درست جواب میده. اگر ما از سیمیکالن و یا اختتامیه زبان سی را دور کنیم پس بعدن رن کنیم چی میشه؟ پس بر ما میگه error expected. چی expected کده؟ اینی چیز قبل از این توکن نیست. در اینجا بر ما حتی میگه در کجا؟ در خط چهارم اینجا چی نیست؟ اینی سیمیکالن. خب سیمیکالن استفاده کردیم، دوباره رن کردیم، دوباره بر ما جواب داد. Ready for a challenge. آیا شما تیار هستین برای یک سوال چالنجی؟ خب شما باید چی کنید؟ Write a code to print your full name. باید که در IDE خودتان کد را رن کنید که اسم شما را بعد از اکزیکیوشن نشان بده. خب بازم تبریک شما باشد که اولین پروگرام خود را در IDE رن کرده توانستید. موضوع بعدی ما استراکچر زبان سی می باشد که زبان سی چی نوع استراکچر دارد. تا بعد، خدا نگهدار.